بگیر شما بره اونجا برو انشاءالله خدا بچه‌هاتون جوان‌ها رو به راه راست هدایت کنه در منای خودش من خیلی دارم سال خوبی داشته باشید چرا انشاءالله سایه‌تون رو از سر این و بچه ها میان دیگه من میگم از بچه ها حاجی آقا داریوش ها یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنهار یا محول الحال والاحوال حول حالنا الی احسن الحال. بهار آمد بهار آمد بهاری خوشگوار آمد نگار آمد نگار آمد نگار گلعذار آمد. چشمها را باز کنید پنجره ها را رو به بهار بگشایید صدای شادی چلچله ها را بشنوید. طبیعت زندگی جدیدی را آغاز می کند سال نو می شود عید طبیعت فرا رسیده. نوروز باستانی را به تمام ایرانیان عزیز و شهید پرور تبریک میگوییم. تبریک به رهبر کبیر انقلاب، تبریک به خانواده های معظم شهدا، تبریک به همه ایثارگران و جانبازان و آزادگان عزیز. جشن میگیریم شکفتن شکوفه ها را در بهاری دلانگیز با یاد لاله های سرخ انقلاب، شهیدان راست قامت تاریخ و با یاد باغبان پیر لاله ها عارف بزرگ زمانه خمینی کبیر که درود خدا و فرشتگانش بر او باد. با ما همراه باشید. شهیدی گرانمایه هستیم. از اون میپرسیم که نظرش در مورد این روز گران و ارزشمند چیه؟ همسر میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. سال نو رو به همه جمعی مسلمانان از خانواده شهدا تبریک عرض میکنم که عرضی ندارم. سلامتی رهبر. انشالله که سال خوبی داشته باشید. انشالله که سال خوبی داشته باشید و سال پربرکت. اگه میشه خودتون رو معرفی کنید و بگید که پدر کدام شهید هستید. بنده حاج عبدالله پدر شهید ابوفرد حسنپور هستم. سال نو رو تبریک به همه جمعی مسلمانان مخصوصا خانواده شهدا تبریک عرض میکنم.
ممنون از لطفتون. سال خوبی داشته باشید. ممنون. مرسی. تون تبریک میگم. میخواستم برای بینندگان عزیز سال نو رو تبریک بگید اگه امکان داره. بفرمایید. خدا به حق پنجتن آل هوا به همه رو سلامت سالم نگه داره. سال تحویل شد، خدا رو شکر میکنم. بنده الان 80 و خورده سالمه. شکر میکنم که همه رو خدا سالم نگه داره شما رو. انشالله جان، انشالله. امیدوارم که سال خوبی و پربرکتی داشته باشید. به حمدالله. ممنون. میخوایم خدا به حق پنجتن که سال همه پر برکت و این عیدمون به همه مبارک باشه. ای خدا، ای الله، یا نوح نبی الله، یا ابراهیم خلیل الله، یا موسی کلیم الله، یا اسماعیل روح الله، انشالله به همه تون مبارک باشه. ممنون از لطفتون آقا. ممنون. سلوات یادتون نره. انشالله که سال خوبی و پربرکتی داشته باشید. سلام علیکم. سال نو را با ملت تمام ایران تبریک میکنم. میل جمله خانواده شهدا، جنبازان، زحمت کشان، با همه چی سلام میرسونم. من سال نو را تبریکشون میگم. امیدوارم که سال خوب بر همه داشته. شما هم سال خوب داشته باشین. برای ملت ایران سال خوب داشته باشن همگی. دیگر ایران و هموطن تبریک بگید. من سلام عرض میکنم خدمت تمام هموطنان عزیزم. سال نو را به تک ایرانیا، مخصوصا رهبر معظم انقلاب، تبریک و تهنیت عرض میکنم. امیدوارم سال خوبی واسه همه ملت ایران باشه. همچنین لطف کردید. یه نمام بگید، یه نمام از چیز بگید، از کوین سنگ. اگه بتونی اسمش جای اسمش خالی بذاری دستتون نرم. گرفت Hola,